ای دل از هین کرده ها آخر پشیمان می شوی، ای دو دستی بی سخا در نو سوزان می شوی. ای دو چشمی خیره بین در خاک یکسان می شوی، ای زبانی فاش گوی در قوت ماران می شوی. ای زبانی فاش گوی در قوت ماران می شوی، ای جسد از دست مرگ آخر تو ویران می شوی. ای در غما ندانستم قدری زندگی، همره با همری مهانی صرف شد در گندگی. همره با همری مهانی صرف شد در گندگی، در خجالت ماندیم یارب از این شرمندگی. در خجالت ماندیم یارب از این شرمندگی، با چنین افعالها کی سوی رضوان می شوی. ای کار من در عالمی دونه غیر بدنامی نشاد، ای کام دل از غرق جستم غیر ناکامی نشاد، جز پریشانی داری ناسرانجامی نشاد. هیچ کس از پیش من از پختن خامی نشاد، زن حمل هایی در قلبه های افغان می شوی. در جهانی بی وفا شادی ندیدم غیر غم، غم چه فرمادم بزری بی ستون با صد حلم. بار حسیانم و پشت و راسوی ملکی قدم، بار قسیان به قدو ای وای از آن تا هاتکم. بار
حسیان به قدو ای وای از آن طاعت کم ای پسر در گور غم صوبت با ماران می شوی وای از آن روزی که گوری تنگی گردد جای من پرز خاکیتی را گردد دهی بیناه من بند ازم جدا گردد همان غذای من غیر مور و مار نبود هم دمی همراه من غیر مور و مار نبود هم دم و همراه من ای پسر در گور رمم صوبت با ماران می شوی این زمان چون لمیدون می شود زیر و زبر آن دم از گرمی یه ماشر جوش آید مغز و سر آن دم از گرمی یه ماشر جوش آید مغز و سر ای پسر در گور رقم صوبت با ماران می شوی ای پسر گر مرد دراهی غیر کم گو سخن حاصل از دنیا نشد غیر از کفن چیزی به من سر خاک گیرو برون رو هم چه مجنون از وطن مهر یا فکری بکن در مردنی گو کفن مهر یا فکری بکن در مردنی گوری کفن میروی آخر میروی با خاک یکسان میشوی در حکم کسی که زال لی سعادت است از جام محب مخلص شایی ولایت است از خود نگفتم ز نبی روایت است ای دل فضایلی صد الله طاقت است مدین علی و آل شنود در عبادت است مدینت گران
شای نجف مزرعی یقین هستند بلبلانه چمن جنت البرین گرن آل جنتی تا برن فرقش و قرین با دوستان بسازه تو در روز واپسین از مرتضا ملیک امید بی شفاعت است مدهش بخوام با پیش حبیبی که عاقل است پیشش نشیز بیم قصودی که جاهل است مدده را دو سود از این نکته حاصل است بر دوستان ثنای علی مرحمی دل است بر جان خارجی نمکی بر جرات است زنهار دل مبند بدین سال بال حواس یم پیرزال در ندا رد وفا بکاس گر عاقلی با یاد علی باشه چان جرس بودن به ذکر حیدر کرار یک نفس حقا که در برابر صد سال طاعت است سید ثنا شای جهان گفتنت رواست من بنگرم با آنکه اما مدغ مرتضاست لعنت بکس که دشمن اولاد مصطفاست هر صبح شام لعن خوارج تو را رواست لعنی خوارجان به حدیث سو بهایت است یونگام بروی تواف ناصر بطلب گر مرد رئی صفای خاک صفای ناصر بطلب یه خواهی که مرادات تو حاصل گردد های از دامن پاک شای ناصر به طلب ها گفتی که با جان عاشقم رو عاشقی جان نستی از جان کجا داری خبر ها جویای جانان نستی
ز شیطان کن جدا ها بشناس اصلی خویش را ها کمتر ز شیطان نیستی ابلیس خود گشتی دل را به شیطان بستی بر فعل مکری خود نگر کمتر ز حیوان نیستی گفتی که عالم زان ما میدانگهی جولان ما رولاف به عده مزن تو مرد میدان نیستی گفتی که از قدس آمدم شباز قدس اندر شکار رولاف شبازی مزن شغزی بیابان نیستی دیوست نفسی کافرت یا همچه فرعونی لعین از دیو که یا بی غمان همچون سلیمان نیستی مولا بجان اقرار کن گر عاشقی با شمس دین در ثبتی دانا نشین تو مرد نادان نیستی